مکانیسم ماشه یا اسنپبک یه قرارداد ساده نیست. یه اصطلاح سیاسی داغ و پیچیده است. یه بمب ساعتی که فقط منتظر کسی اشتباه کنه و همه چی به طور خودکار فعال بشه. تو این ویدیو کوتاه با من همراه باش تا با بیانی ساده ببینیم مکانیسم ماشه چیه و چرا مهمه. اصلا این مکانیسم از کجا اومده و چه قاعده و قانونی داره و چه شرایطی باعث کشیده شدن ماشه میشه. در انتهای ویدیو هم ببینیم چجوریه که امریکا اجازه کشیدن این ماشه رو نداره. اول از همه یه تعریف ساده از مکانیسم ماشه داشته باشه. فرض کن چند نفر یه سری قول و قرار با هم میذارن. حالا اگه یکی از اون رو زیر خودش بزنه و قانون رو نقض کنه، بقیه میتونن دکمه رو فشار بدن که یه سری جریمه براش اعمال بشه. این دکمه رو بهش میگن ماشه. راستی اگه فقط یکیشون هم ادعا کنه که فلان زیر قولش زده، دیگه لازم نیست با بقیه مشورت کنه و خودش میتونه ماشه رو بکشه. حالا تو دنیای سیاست و دیپلماسی هم همین داستان با کشورها اتفاق میفته. سال 1394 بین ایران و قدرت‌های جهانی یعنی امریکا، بریتانیا، فرانسه، آلمان، چین و روسیه مذاکراتی انجام میشه. در نتیجه این مذاکرات برجام تصویب شد و قطعنامه 2231 شورای امنیت صادر شد. توی این مذاکرات که تو شهر وین اتریش انجام شد، جان کری وزیر امور خارجه امریکا به عنوان نماینده این کشور و محمد جواد ظریف وزیر امور خارجه ایران هم به نمایندگی از ایران حضور داشتند. طبق برجام قرار شد ایران غنیسازی اورانیوم و فعالیت‌های هسته‌ای رو محدود کنه و اونا هم ایران رو از این سری تحریم‌ها که علیه ایران اعمال شده بود خارج کنن. برای که این ضمانت‌نامه اجرایی از ایران داشته باشد، توی این قطعنامه بندی گذاشتن به اسم اسنپبک مکانیزم یا همون مکانیزم ماشه. طبق این بند اگه کشورهای طرف مقابل بگن ایران به تعهدش عمل نکرده، اون وقتی که میتونن ماشه رو بکشن و تحریم‌هایی که به خاطر برجام برداشته شده بود دوباره برگرده. داستان مکانیسم ماشه تا قبل از جنگ ماه ژوئن بین ایران و اسرائیل خیلی مسئله مهمی به نظر نمی اومد تا اینکه اسرائیل به تأسیسات هسته‌ای و موشکی ایران حمله کرد. ایران هم با موشک و پهپاد جوابش داد و همین جنگ کلاً معادلات رو در مورد مکانیسم ماشه به هم ریخت و باعث شد که الان 3 کشور بریتانیا، فرانسه و آلمان به شورای امنیت نامه نوشتن تا بتونن از این مکانیسم استفاده کنن. اما نکته اینجاست که این دکمه ماشه هر وقت و هر جوری هم نمیتونن بذارن. یه سری قاعده و قانون داره. اول یکی از طرفین توافق به شورای امنیت سازمان ملل اعلام میکنه که ایران تعهداتش رو رعایت نکرده و بعد ایران و طرفای مقابل مذاکره میکنن تا موضوع حل و فصل بشه. این مذاکره ها تو چند تا بازه زمانی و سطوح مختلف انجام میشه و اگه در نهایت راه حلی برای توافق پیدا نشه، ماشه کشیده میشه و شورای امنیت سازمان ملل قطعنامه جدید صادر میکنه. قانون بعدی این که حق به تو هم روی این داستان تاثیر نداره. یعنی حتی اگه این یک کشور مثل روسیه یا چین مخالف باشه، تحریم ها فعال میشن. حالا ببینیم فعال شدن مکانیسم ماشه چه تأثیری توی اقتصاد کشور میذاره. اول از همه تحریم‌های سازمان ملل رسمی و سفت و سخت برمیگردن. یعنی دیگه بحث امریکا نیست. کل دنیا بایستی اونها رو رعایت کنن. حتی چین و روسیه هم دیگه رسما نمیتونن با ایران معامله علنی داشته باشن. صادرات نفت عملاً قفل میشه، پول جابجا نمیشه و هیچ بانکی تو دنیا ریسک نمیکنه با ایران کار کنه. حتی واردات دارو و غذا هم سخت‌تر میشه چون همه چی تو سایه تحریم میره. پروازها، پروژه‌ها، همکاری علمی، سرمایه‌گذاری خارجی همه دچار مشکل میشن و احتمال ارجاع پرونده به فصل 7 منشور سازمان ملل بالا میره. و دیگه بحث فقط تحریم نیست. سازمان ملل میتونه ایران رو به عنوان تهدید علیه صلح جهانی معرفی کنه. بحثی که مطرحه اینه که خیلی از کشورها سر مکانیسم ماشه اختلاف نظر دارن. بعضی میگن این قانون یک طرف هست، بعضی میگن لازمه که توافق جدی گرفته بشه. نظر شما چیه؟ لطفاً تو کامنت ها بنویسید. یه سوال مهمی که خیلی مطرح میکنن اینه که چرا امریکا نمیتونه از مکانیسم ماشه تو برجام استفاده کنه؟
سال 2018 دولت امریکا با تصمیم دونالد ترامپ رسما از برجام خارج شد. یعنی گفت من دیگه تو این توافق نیستم. وقتی یه طرف توافق رو ترک میکنه طبیعتاً دیگه نمیتونه به حقوق اون توافق تکیه کنه. مکانیسم ماش هم یکی از اون حقوقه. هرچند که امریکا تلاش کرد این کارو بکنه ولی بقیه کشورها قبول نکردن. کشوری باقی مونده تو برجام مثل روسیه، چین، فرانسه، انگلیس و آلمان گفتن امریکا چون خودش رفته بیرون حق نداره ماشه رو بکشه. چون عضو توافق نیست پس ابزارهای داخل توافق هم دیگه بهش تعلق نمیگیره. حتی تو شورای امنیت سازمان ملل هم این موضوع مطرح شد و اکثر کشورها گفتن امریکا نمیتونه به مکانیزم ماشه استناد کنه چون از برجام بیرون رفته. راستی اگه موضوع این ویدیو نظرتو جلب کرد پیشنهاد میکنم ویدیوهای بعدی ما با موضوع MPT و کاربردهای اورانیوم غنی شده رو حتما ببین. اگه بیان ساده این ویدیو رو دوست داشتید لطفاً لایک کن و همین حالا کانال رو سابسکرایب کن تا ویدیوهای بعدی رو از دست ندید.